از امروز ما اینجا جمع شدیم به نمایندگی از طرف کل مردم ایران از دولت و نظام نروژ و مشخصا از وزارت امور خارجه نروژ می‌خواهیم که سفارت نظام جمهوری اسلامی ایران رو که در واقع مرکز تروریستا، مزدورا و مزدبگیران نظام جمهوری اسلامی مشخصا بسیجی و سپاهپاسداران هستند ببندند. این خواست ما و تمام مردم ایران. امیدواریم که به زودی با تبعیت از کشور کانادا چنین اتفاقی بیفته و با تایید صحبت نخست وزیر کانادا بپذیرند که واقعا الان در ایران یک شیطان حکومت با روح شیطانی و افکار شیطانی، مشخصا آخوند علی خامنه‌ای خود شیطان. عرضی من ندارم. مرسی پیمان کاووسی جان. دوستان یواشترم بودید سرمون گیج میده ریلکس. اسلامسک رژیم ترور سنتراله. اسلامسک رژیم ترور. قشنگ جلب توجه کردیم. بیا ایرانسک رژیم ترور سنتراله. Discussion!